من یه چیزی تو ذهنم هست ممکنه بگم مسخره‌ام کنید، فردا ممکن تو روزنامه‌ها بیشتری بنویسن، اما حالا رسیده اینجا معلوم نیست من دیگه زنده بمونم. بذار اینو به شما بگم، من تو دلم اینه که اون چادر حضرت زهرا که چندین وصله داشت، اون از همه کهکشان‌های عالم ارزشش بیشتر. همه عالمیان افتخار میکنن که یک سایه از اون چادر به سرش بود. خدای همچه کسی رو به ما داره، همچه شناخت نیست. چقدر یاد حضرت زهرا رسید. سعی کنیم اون وقت که احتیاج داریم اقلا بریم در خونش. نه تنها احتیاج اون وقتی که بیماری سرطان داریم، برای گرفتاری های فرهنگی جامعه همون، برای بلاها و فتنه های آخر زمانی که همه بهش مبتلا هستند، برای نگرانی هایی که برای آینده دخترای پسرای خودمون داریم. احتیاج نداریم یک کسی به ما کمک کنه و مطمئن هستیم تنها چیزی که میتونه در مقابل انبوه این بلاها مقاومت کنه عنایت اهل بیت و تنصر اونهاست. برکاتش که خدا به دست اونها بر جامعه جمعه